تو این جلسه آموزشی میخوام طرز تهیه چاکلت رو به شما آموزش بدم. ابتدا تخم مرغ و بعد شکر رو به آن اضافه میکنیم و میبندیم به دستگاه و دنده سه میزنیم دستگاه بزنه تا سفیده قشنگ خوب کنه و بالا بیاد. یه مقداری که تخم مرغمون سفید شد دستگاه رو میندازیم به دنده دو. خب مایمون یه مقداری سفید شده، الان میگه میندازیم دنده دو با دنده آروم بزنه تا سفید کنه مایمون. بعد کره مورد نیازمون هم میذاریم روی اجاق تا آب بشه. خب مایمون حاضره. حالا اول کرمون که آب شده و جوشیده داغ شده بهش اضافه میکنیم و بعد بهش آردمون رو اضافه میکنیم. فقط آردش خورد زیاد نذارین دستگاه بزنه چون حالت تسمگی به خودش میگیره. میاریم پایین، مفتولش رو در میاریم